السلام علیکم. امیدوارم تمام شما خوب باشین، جور باشین. امروز قد از ما باشین که ما چطور چیکن هریالی گفته میتنین را گرین چیکن گفته میتنین. ما شما نشان میدم که ما چطور تیار مونم. قد از ما باشین تا آخری ویدیو را. اور منا که نو اومده سابسکرایب کده، فرند مو ممبر مو جور شده، ما اونا را از ته دل اونا را ویلکم میگم. ضرور ویدیو از ما لایک کین، سابسکرایب کین، قد دوستا و عزیزای خو ضرور شیر کین. بوریسون طرف رسیپی خو از تمام اول بسم الله الرحمن الرحیم کده. اینجی ما اینالی یک دانه باول گرفتم. من ازی کم ذره اینالی مساله را شما نشان بدم. ما در اینجی میگرم یک کوب چای خوری از ماس انداز مونم. اینالی ماس را انداز کده خوب صحیح پینت مونم. از بعد بنیش مساله انداز مونم. ما اینالی منی زی کریمم انداز کدو. اینالی خوب صحیح میکس مونم. خو اینالی خوب صحیح نار میکس کدوم. یک قاشق چای خوری ما منی از نصیر قد ادرک انداز کدوم پیست شی. اینا رم خوب صحیح میکس مونم. از مومنالی اینی میرینیشن ازی تیار شدک. دنزی موقع میخواین کسوری میتی انداز میتنین. دمنیزی یکی است کم ذره ازی پودینه رو بگیرین. پودینه یک قطره انداز کن منیشی. خوب پیست کده انداز کن از خاطر خوشبویشی ام میتنین. خو اینالی ما اینالی گوشت را انداز کدوم. یک قطره منیزی ما ازی اویل انداز مونم تا که منیزی کم ذره امزو چطور بگم شورا کم منتر سوفت ولا مایایی ازی خاطر. اینالی ما یک قاشق چاول خوری تقریبا ما انداز کدوم منیزی تیل ازی خاطر سولی چای خوری ازی خاطر ما کلو انداز نمونم چرا ما منیزی کریم انداز کدوم. بس فرش کریم باشد بسیار خوب است. از مو ولا فرش کریم بودک. بس امزو خاطر اونا الریدی از خودون خو میتر کم زر گاله پن داره منیشی. بس کم زر اویل مویلم داره. اینالی ما ایرا خوب صحیح میکس مونم. ما منیزی لیمو انداز نمونم چرکی ضرورت نداره. یه ملایی بوتی گفته موشه. بس منیزی کم ذره میتر مطلب شیرین مزه ولا گفته میتنین کم ذره از این چیز آبانه منش خوب صحیح میتر میکس کنی تا که مساله خوب صحیح گرد شونه قد گوشت. بس تیم پخته کدون چی بس تستی مایه. اینالی اینا را سیخ زده. بس اینا را مبری برای پخته کدو. دود داشت نه؟ اینا که است وایت چیکن است. اینالی اینا را میشته برای پخته کدو. جای شما خالی. ضرور لایک کین، سابسکرایب کین. امیدوارم ویدیو از ما خوش آمده شد. ضرور لایک کین، سابسکرایب کین، قد دوستا و عزیزای خو ضرور شیر کین. ملاو موشی قد یک نو ولوگ.